moves. سلام به دوستان خوبم. اینجا بازار گلوبندک. میخوام یکم از حال و هوای مردم 3 روز قبل از نوروز رو ببینیم. نزدیکترین ایستگاه مترو به این بازار ایستگاه 15 خرداده. جنب شمالی این بازار مکانهای مهمی مثل پارک شهر وجود داره. این بازار که سابقه بسیار طولانی رو داره، خیابون 15 خرداد رو به سبز میدون، بازار بزرگ و ناصر خسرو وصل میکنه. امروز آخرین جمعه قبل نوروزه. جمعیت خیلی زیادی وارد بازار شده و خب تاثیر زیادی گذاشته از نحوه فیلمبرداری. اینجا داریم کم کم نزدیک سبز میدون میشیم و مغازه‌های عطاری و خشکبار فروشی مشاهده میکنیم. مردم زیادی برای خرید از این بازار از اطراف ایران وارد این بازار میشن. این بازار به قیمت‌های مناسبش معروفه. امروز کاسبان دستفروش هم این اجازه رو داشتن که فروش اجناسشون رو انجام بدن. برمی داری بشینیم درسمون رو بدی؟ خیلی دوست داشتم داخل این ویدیو از عمو نوروزم براتون کلیپ بذارم، اما عمو نوروز داخل این بازار نبود. به جاش از رقص مردم قبل از نوروز کلیپ میگرفتم و در ادامه براتون میذارم. اینم از قولی که بهتون دادم. غیبت نکنه کسی پشت سرش کسی باشون عقب نره، خانوما تیغ نزنن، داد نزنن. دست من اگه قرار باشه بزنه اول منو میزنه، بعد میپره شما رو میزنه. درسته اصلا منو نزده شما رو هم نمیزنه. کسی عقب جلو نره، جیغ و دادم راه نندازه. آره آقا فقط نگاه کن. نزدیک همه از نزدیک تماشا کن. ببین آقا هر کی کم دندون داره خیلی میگن نه اینا معرکه گیرن، دروغ میگن. ما اگه می‌خواستیم دروغ بگیم منم 10 تا آپارتمان داشتیم بابا نمایش نمیدادیم. اونی که دروغ میگه و اسم علی رو میاره هیچ چیش درست نیست. ببین این قلا بشه توی قلافه قشنگ نگاه کن فقط تکون نخور. دور میزنه آقا نگاه کن، نه حسود نه بخیله. سلامتی شما نشون میده. یه اشتباه بکنه انگشت رو بگیره تا آخر عمرش دستش فلج میشه. این فرام میشه که بخواد بره درست. قربون ادبتون من کسی دوست نداره پشت سرش غیبت کنیم. مهمانیم ما اینجا، خداحافظی میکنیم میریم.
65 تومن. الله اکبر. بیا بولیشن بستن برستن هنوز برستن بفرما 300 مغازه رو نخری فقط 150 بفرما